امروز میخوام آموزش یک کاور پست جذاب که مثل املاک‌ها، تالارها و موارد دیگه است رو خدمتتون آموزش بدم. برای این کار ابتدا باید برنامه پیکسارت رو داشته باشید، حتما نسخه آنلاین شدهش باشه. بعد واردش میشید. این صفحه اصلی پیکسارت هست که به استفاده از پیکسارت همونطور که می‌بینید باید فیلتر شکن رو روشن بشه. روی مثبت برنامه میزنید، میایید پایین، از قسمت کالر بک‌گراندز این حالت شطرنج رنگ رو انتخاب میکنید. و حالا شطرنج رنگی انتخاب کنید. از مثلا تولز کراپ میایید و پورتریت رو انتخاب میکنید و تیک رو میزنید. بعد از قسمت دراو باز هم دراو میایید و اول رنگ رو انتخاب میکنید که صورت زرد حالا من میخوام باشه. بعد از قسمت شیبی دایره توپ رو انتخاب میکنم. 2/3 تصویرم رو بعد این دایره بپوشونم. این ذره بزرگ شد، یک کوچولو کوچیکش میکنم، از بالا یکم تیز میکنم که صفحم رو بگیرم. خب این به این صورت در. خب بعد از اون میام دایره سفید رنگ رو میکشم، رنگ سفید بر پایین تصویرم به این صورت. حالا باز میام از قسمت شیپ، این بار یه دایره توخالی رو برای حالت زرنگ یک حالت قشنگی چون داشته باشه روش میکشم. به این صورت سلیقه‌ای هست. و باز یک رنگ زرد رو هم یا نارنجی یا زرد یک سلیقه‌ای هست برای سفیده میکشم، دایره توخالی زرد. به این صورت. خب حالا تیک رو میزنم. خب از قسمت استیکر، یه استیکر اینستاگرام، نمیدونم یوتیوب، هر چی که خودتون خواستید رو انتخاب میکنید. حالا من چون اینستاگرام اینجا میذارم، یکم میارم بالاتر. بعد از قسمت تکست می‌نویسم مثلا مونا هادوی، پیج خانم هادوی رو اینجا می‌نویسم، مونا دات هادوی. و چون سفید هست بهتره که قرمزش کنم یا گرادیانت، اینا هم سلیقه‌ای و یه استروک مثلا فرض کنید سفید هم بهش بدم یا مشکی، چون به قرمز مشکی. خب حالا باز هم تیک رو میزنم. بعد از اینکه تیک رو زدم از دقت این بخش رو از بخش درو باز هم درو اد آبجکت فوتوم رو انتخاب میکنم، یعنی اون عکسی که میخوام استفاده بشه. این عکس این هست. خب تیک رو میزنم، میام بخش لایه ها، این رو ترانسفورم، البته قبلش باید یک چاپشایی لایه ها داشته باشی که بیاد زیر. و از ترانسفورم میام بزرگش میکنم. این چیز رو نه، این رو این میام و ترانسفورم به این صورت.
خب این ترانسفورم که دادم رو به اینکه برگرده چند تا جهش اینوری میزنیم. خب حالا میریم رو این ترانسفورم که به این صورت میشه. خب حالا تیک رو میزنم. بعد که تیک رو زدم باز هم تیک رو میزنم. حالا میام از بخش اد فوتو، باز همون عکس رو انتخاب میکنم، اد میکنم. این بار از قسمت شیپ حالت دایره مانندش رو انتخاب میکنم. یک ارزان خدمت شما دایره انتخاب کردن جلوتر میزنم، یه حاشیه سفیدی بهش میدم که این حاشیه سفید میتونه به این صورت باشه. رو این کاورمون میذاریم که جهتاش موارد دیگه عهده خودمون هست. خب اینجا میذاریمش. خب قسمت تکست بالا میزنم قالب با رنگ سفید به یکان هست، مثلا مشکیش میکنم، استروک هم بهش سفید میدم. استروک به مشکی سفید میاد. خب بعد تیک رو میزنم و بعد با قسمت تکست می‌نویسم دیزاین و نمایش مکان که این رو هم سفید مشکی میکنم، یعنی حالا سفید که هست استراکش رو میام مشکیش میکنم به این صورت. به همین راحتی یک کاور و بعد تیک رو میزنم. به همین راحتی کاور خیلی خوب و جذاب آماده شد. حالا این گوشه میزنم و دکمه سیو رو میزنم و سیو تو گالری و در گالری ذخیره میشه. امیدوارم که از این آموزش کاربردی لذت برده باشید. موفق و پیروز باشید. آموزش تولید محتوا با گوشی. monahadavi.ir